خوش دلش نخواد زندگی کنه گشتن ما فایده نداره. تو که 4 ماه عقب افتاده اجارت ببین مشکل از کجایی که زنم نه من اصلا فرار کنم، من اساسا ایران وسیله یه میره شب فرار اساس میکنم. نباشه بلنشی بری چی توشه؟ خب رفته دیگه، نه پول پیش دادی نه هیچی. اون پاتور سیکو یه همته آخه متد الان بچه و سجاد و ستایش بحثه نیره کسی برای متد یه ساعت بازی کنه سر زور و صبح و شو که بیان نمازی بخونه نیله کسی میرش بخواسته تا برای بازم بگردیم بریده اگر پیداش نکردم تو به دینش نیگردم اگر خوش خواست ای برگرده میتونم واسه میاد هر روز رو دینو میده و بگرده. قشنگ برید نجاشو بگردیم شاید ببینید یه جا همین طرف واسایت دیریزه ای پولن بگردیم شاید نشونه چشم بدن
حمیده حمیده نیستش باشه که ما هم مثل اینه غم غصه نداشتیم با هر بیم
هم خیلی چیز زنه وقتی کسی خوش دلش نخواد زندگی کنه گشتن مفهوم نداره. حالا پیداش هم کنه وقتی خوش به اختیار دلش میخواد زندگی کنه ارزش نداره. قلم رفته. قدرت حسین ندارم در بیتن راستیشون بقلم رفته از بس که یه شده جون من واسده تمنه باید چی کنی.
سلامتی خوبی؟ احوالش قربونت. حالت سلام. خوبی؟ سلامتی؟ خوبی؟ رو برایی؟ قربونت سلام. خوبی؟ چه خبر؟ چه خبر چی کنی؟ سلامتی ممنون. ما تخلیه نکنین همین جایی هم این همش تقصیر تو بیجه زنده مال خروجی پس. چه تقصیر ما بود؟ کی تخلیه نکنی؟ نه چمو ما یه چند وقت ایرو عوضی چی کمک میکنی از بس که رادیو اومه تا یه همیده نفر وری داریم بگیره راه. مگه زن بچه‌ات نی؟ نه کجا رن؟ از بس که اومه گوی اجاره ما بده کار ایران سر کار نیترسم اجاره مون نبودم. دوی ما خود اذیتش چیه؟ یه چه حرفیه ما اصلا اجارات همش عقب افتاد تا دنبال اجاره هم نمی‌اومدیم وقتی می‌اومدیم هم که نداشتی ما چه ربطی با زن بچه تو داره ما رب داره تا هی نیومه هر روز خب ربطی چیه ما که الان ایره چند وقت اجاره دست داریم اصلا چند بار تو کرایه‌ش دوی الان کلی کرایه عقب افتاده دوری هر روز چرا عقب افتاده دوری خب صبر کن خب مگه روز ماه سال دست منه وقتی که 10 ماه گذشت تو 5 ماه دادی خب 5 ماه بدهکاری مگه غیر از اینه خب گم ایده مت هی اومه رادی از بس که رادی اومه خب اگه وقتی که میام که نمیدی وقتی که نیام دیگه تو می‌خوای چیکار کنی مثلا حالا زن بچه‌ت کجا رفتن ولچن نداره معلوم نیست کار من اصلا ولچن نداره خودتون مشکل دارین این مشکل خودتون حل کنین آقا مشکل خون تر از بس که نیومه یه رادی ایرو خب عزیز جان ما ایمان تحت فشار میذاری تو معلم اختیارشو دارم نیام اینجا ما یه صحبتی رو قرارداد نوشتیم ازارت ما بسونید ما عقب و ایدست خب ما الان عقب چرا عقب افتاده داری چرا الان عقب افتاده داری خب اگه می‌خواستی بدی که عقب افتاده نداشتی کامل داده بودی ندادی وقتی ندادی چیکار کنم من بای مولد بده به ما نه قربونت برم اگه وقتی که یه سال بشه 12 ماه باشه وقت از کجا می‌خوای بیاری بدی الان بهتره چه زندگی ما خراب کردی خب یه مقصر خودتی خودت برو یه جا دست بند کن یه کار جور کن یه کار جفت جور کن من میرم سر کار من گوی بیکار من میشم خیلی خوب آدم که سر کار میره میخواد اجارهش بده پول خرج و خوراکش بده لباس برای زن بچه‌ش بخره مگه غیر از اینه نه خب وقتی میره خب این کارا رو بکنه چه حرفی گفت ایمان تحت فشار نمید آقا اگه ما تحت فشار را میگم یه بردم نباید عقب بیفته وقتی تو 3 برد 4 برد عقبی تحت فشاری از دوباره یکی دوم من چی عدد یکیه خوبی سلامتی سلامتی همینجا بفهم چه خبر یالا چطوره حاجی احوالش الحمدلله سلامت باشی شکر خدا رو شکر آقای نظام زاد آقا نادر ما رو اذیت کنه چرا؟ از زندگی ما رو خراب کرد آقا نادر بفرما ببین چه حرفایی میزنه آقا آقا نادر این آقا الان 3 ماه 4 ماه کرایه خونش عقب افتاده ما هیچی بهش نگفتیم من زن بچه‌ش هم ول کردم رفتم میگه تقصیر تو خب ما رو تقصیر منه آقای نظام هر روز اینجا مزاحمت نمیشد با زن بچه ولی میکنی میرفتی خب ایشون هم حق دارد اجارهشو میخواد ولی شما این دلیلی نیست که میدونم اجارهش میخواد نمیذارم رو تحت فشار آقا خودش مشکل داره این آقا میگه هر روز مگه ما ماهی صحبت نکردیم چرا؟ وقتی آقا الان 4 ماه عقب افتاده اجاره بعد چطوری من هر روز اینجا خب تو که 4 ماه عقب افتاده اجارت این مشکل از کجایی که زن نه من اصلا خب فرار کنم من اساسا لو ایران وسیله میره فرار میکنم میکنم نباشه بلندشی بری چی توشه خب رفته دیگه نه پول پیش دادی نه هیچی یه اجاره فقط بفهم داخل سفر کنیسی نه یه حرف نزن یه حرف اصلا از تو بعیده آفرین. تقصیر زنم نباید بگم مشکل از خودت آقا برو خودت درست کن باشه تو درستی الان بتا الان ایمان خمو تینا ایره زندگی ادامه زندگی نیست به بعد وقتی مجردی سر نه کنی نه اگه قرار باشه اینجا مجرد باشی همون بری دنبال کارت آن بری یا کن میگه بزن اگه الان قرار مثلا باشه این باز زن حرفش بچه‌ت درسته. باشه من که نمیتونم یه آدم مجرد اینجا جا بدم که پس فردا هزار حرف در میارن همسایا آقا یا دست زن بچه‌ت برگرد بیا اینجا بشین یا اینکه برو با امید خدا خب شما مشکلتون چیه؟ مشکل اصلی بفرما داخل تا مشکل مشکلش نیست مال اینه که من میام اجاره بسونم زن بچه‌ت قرض کردن رفتم میشه همچین چیزی نه نه الان قشنگ توضیح میدم برات چی شد بفرما داخل بفرما الان قشنگ توضیح میدم هزی بفهم نه خواهش بفرما کلا همیشه این مشکلاتی داره حالا مشکلاتش که آخه ببین اگه بخوام مشکلاتش حل نکنه که مشکلات روز به روز زیادتر میشه آره باید نه اینکه مشکلات پشت گوش بندازه من حل نظر بعدم بذاره تقصیر ما آخه اینکه نشد حرف آقای نظام زاده شما خودت قضاوت کن ما 3 ماه اجاره ما عقب افتاد خانواده هر روز میمه اینجا اجاره خونتون رو بدید منم گفتم الکی اجاره خونه نداریم بدید به تا وسیله رو همش جمع کنم بریم خونه مامانم خب زمانی که من وسیله ها رو اینجا جمع کردم گفتم بریم
امیده بچه‌ها رو بره برداشت و بره کرد رفت. خب با اون مشکل داره. اونم حق دارن. اونم گفت من نمیخوام با مامانت زندگی کنم. یک طرف هم اینجا از این طرف هم آناده گفت اجاره خونه رو بده. از هر دو بر من تحت فشار بودم. اگه اینجوری نمی‌کرد این زندگی ما اینجوری خراب نمی‌شد. این هم شده هست. پس چه حرفی دیگه بعد این هم شده. میخوای اصلا یه کار کنیم؟ ما اجاره هستن ازت نسونیم. نه خیلی نه نسونی. میخوای نسونی هستن بگو نه. نسون. آقا بگو نسون. اوکی اینطوریه خب بگو نسون. میخوای نسونی؟ نه ایخوان خب نسونی. من حرفی ندارم. من الان 3 ماه 4 ماه عقب افتاده من حرفی زدم به مأمور رو بردم برام. نه. خب بعد چی میگو؟ خود گویا اگر نری و در یه هفته مولد داری. نه این مشکل خودتونه. آقا نادر هیچ نداره، تختی نداره. آقا نادر اومده که ابراز کرده که اینتون بده، اجارتون رو بده، عقب افتاده. خب وقتی حالا شما میگم نداشته، آره. نداشته اون مشکل خودتون بوده با بچه‌ها. همین داره که نتونسته. آقای نظام داده آقا اینه که الان یه چیزی برای خودش میگه. ببین این آقا اگه میخواد اینجا بشینه این آقا وقتی خانومه زندان بود من ضمانتش کردم اومد بیرون. بله. پول اون ضمانت هم نداد که اونو من آزاد کردم پولش نداده. خب حالا دستش من خالیه. تازه میگه تفسیر تو ایده به پی هر چی بیده به ماشین آقا خوشم این میده. آقا پیش شما الان من دارم حرف میزنم. این آقا اگه خواست زنم بچه‌اش برگرده اینجا بشینه من حرف ندارم. اما اگه خواست مجرد باشم و بره بیرون بهتره. بره دنبال کار. نه خب ببین چرفی. شما چیکار می‌کنید؟ الان مثلا کجا برم رات خیابون؟ نه برو خونه مادره. نیل اساس برو برای برو برو اونجا. نیل برو هم واسه. یه همینه دیگه باید چیکار کنیم؟ برو دست زنه به چت بگیر بیای. آخه نیستشون. خب پیداش کن. زیر زمین پیداش کن. اون یه خیلی فامیلات رفته. جای دور نه. در یک پنکره زیاد کنم گم. من کی جان یارم حالا هر چی خیلی جامعه اگه دیدم. می‌خوای زندگی کنی باید سیف باشی. حالا با نادر خواهش می‌کنیم که این اجاره رو 2 ماه دیگه بترش کنه. ولی تو باید زندگی تو خودت بچرخونی. عجب. میخوام یه لقمه نون بخورم اون نظام زادن بعد هرگز اومد نمون. اوقاتش تفصیل بلش کنم. تا یه شومی درست کنم با هم بخریم و دست در نکنه. برو. شما خب مهمون دارید من مزاحمت نمیشم. نه منم کار دارم باید برم به کارم برسم. کار سنتر نون بخر؟ کار بازجه. من خرید اوسه هر جا خواستی برم. حداقل این نمکی بخر تا نمکی کنم. نه از اون خیلی مودر. نه دست در نکن. بخوای ما خونه دو کنم. چی؟ خونه. نه اینا این چند روز توی سال بودن تا درست کنم بخوریم و اون وقت ببینیم چی میشه. این آقا نادرم راضیش کن شما نکنه اون بیرون از این خونه. آقا من حرفی ندارم. این آقای نظامزاده از طرف من وکیل. هر چی ایشون گفت من میگم باشه. شهروندش خب این آقای نظامزاده از طرف من وکیله. هر چی ایشون گفت من میگم حرفی ندارم. خب این از شما بهش بگو هر تا چی- تو خیابون منطقی حرف بزن. آقای ابوالفضل خان این منطقی صحبت بکن. این آقا وکیل. هر چی منطقی بگوی من میگم باشه. گام جارو تایید نمون. نه باشه، من بده. گفتم تخت اصلا میخوای ندی هم نده. آقا نادر ما هرچی گفتیم از اول تا حالا اولی که شما پشتیبانی منو کنی کمک که آقا نادر میگی. نظر خودت چیه؟ نظر تو چیه؟ نظرم اینه من الان اینجا رو ندارم برم. خب اینجا نظر رو میخوای تا کی بشینی؟ فعلا باید واسم. خب مجردی که نمیشه. باید سن بچه‌تو بیاری. خلاص انا بس نیستش کوی بیارمش. خب یه- اه. خب باید پیداشون کنیم. مگه مرغ چوریه که گم بشه. باید بری زن بچه‌تو پیدا کنی. خونه حرفه؟ خونه خب همه فامیل چند بار آشنا گشتم داره. همه جا گشتم نیستش. نه برو زنگ بزن به پلیس. پلیس زنگ بیمارستان بزن. همه جا رو خبر داریم. خب صبر کن تا خبر بده. خاطر صبر کن تخم مولی. آقا ما حرف ندارم. آقای نظام من صبر کنم مشکلی آقا حله. من صبر میکنم. تو سعی تو بکن این چوری پیداشون کن باش. سکو اینم یه سال بیان چند روز خرابی بیان. شما بخرین حداقل جوسه نگی کرانی حداقل شما بخرین. یه شیر آبی نهارا میره اینجا رو بشورم. هی هر روی اجاره هونه. و آب آین زمزاده ایشونو. من طلبکار بشم میگن تو بدایی آدم اذیتش میکنی. نمیگن این خودش سرش به کار و زندگیش نیه حواسش بزنه بچه‌ش نیه. خب نیم برو یه جا سر کار مشغول شد. حالا فکر کن اینجا نباشی یه جا دیگه. ایمان او نیست باید ایمان اجاره اونه. بدی یا نه؟ ایمان او آین زمزاده ایشون لیره هنگی سیما داشت میره درست کرده. هیچ که نیومدی به زندگی کنی. خب درسته؟ شما روز اول دیدی آب نداره خب دیدم آب نداره ولی خود چاره نداشتم.
متشکرم. دیگه گفت پیش میزنه حرف براش در میاره وصلش میچسبونه یه کاری میکنه که اون کار نگیره خب حالا پلیسه یه اومده اجاره مول نیه واقعا راضی شو کنم بین این رواس و میزان ندارم بدبختی بوده صوت خواهی بایی اینه صوته بلنده باید نعرفیم من الان آبی که میشه باید شد ها؟ ده باید بخشی دستتون در من تا باید بخشی خواهش کنم شما زحمت کشید نمید بشی نمید خواهش راضی به این زحمت هم نبوده اختیار داری خب آنا خیلی خود رو شو تا می خیال شده بکشم ما اومدیم کار حلش کنیم با این کار الان حل میشه شما که بخوری انشاءالله امیدوارم حل شه آقای ابوالفضل اگه همه مشکلات همینطوری حل شه خوبه به نفع شما اینا محله اینه خب بفرمایید زحمت کشید دوشی جونه خواهش کنم وزید خدا برکت برو برو انشاءالله که صحبتتون همیشه تمام باشه به شادی
سلامت ما قربونه. قصد آزار اذیت نداریم ابوالفضل. ما هم اینه که جای قرار باشه با زن بچه‌ت اینجا باشی، ما ملاحظه حال رو بکنیم. اگه قرار باشه خود مجرد اینجا وایسی، خب برای ما مایه حرفه. پس فردا همسایه‌ها میگن آقا اینا یه خونه مجردی راه انداختن، این چیه؟ این چه وضعیه؟ من همین دارم بهت میگم. برای ما مکافات نشه. نه من درست کنم، حالا یه فکری کنم. حالا ما فکر می‌کنیم ما حالا ما ساختیم. حالا باید می‌سازیم. دست در نکن باشه. ما دیگه دادمون بکنیم. تا یه چوی بخیر دست در حاجی‌پور به شما رفاه خیلی کردن. درست. الان چندین ماه که اجاره رو نگرفته تا حالا که گفته دیگه زندگی خودتو شروع کنید. باشه منم حالا تلاش کنم اجاره همشه میدن، همشه میدن. دیگه چی بگم؟ همشه بشه. نه این خط درست. اگه جواب سر بالا بدیم آره. اون نه ایشون دلش راضیه خودت هم بگو. باشه چشم. خب اجازه بده. تا یه چوی بخیردید. دستتون ها؟ نکنه زنده باشین. حاج آقا شما بشین. شما بشین قربان شما. با اجازه بدید. خدا نگهدار. قربونه یا علی. خداحافظ یا علی. ببخشید. بفرمایید شما بفرمایید. من رو بله. یا علی. خداحافظ.